اینکه آیا بین هنر سنتی و هنر مدرن تعارضی وجود داره یا نه، میگم که به لحاظ حل مسئله هیچ تعارضی وجود نداره، چون چه هنرمند سنتی چه هنرمند مدرن با این مسئله مواجهن که به این چیزی که معتقدن چجوری این باید تصویری بشه. راه حل همیشه مشابهه، یعنی وقتی مسلط میشن روی بیان خودشون راه حلش رو پیدا میکنن، در صورت هیچ تعارضی وجود نداره، جفتشون به راه حل خودشون رسیدن، میدونن که باید راه حلی پیدا کنن برای بیان این مسئله. راه حل هم همیشه مشابهه، در حقیقت ابزارها مشابهه، انعکاسش کاملا متفاوته، در صورت توی این زمینه تعارضی وجود نداره. اما اینکه اندیشه سنتی با اندیشه مدرن آیا تعارضی داره؟ آره، معتقدم هیچ جور با هم جور در نمیاد، کاملا دو تا سیاره متفاوتن. نوع آموزشی که متکی به تکرار تجربیات گذشتگان هست که کاملا مسلط به نگاه سنتی که تو قراره باور دیرینه رو بارها و بارها تکرار کنی، و نوع باور مدرن که قراره به هیچ وجه به اون پایبند نباشی و کار دیگه ای بکنی، تو هی باید نفی کنی به عنوان یک آدم مدرن، هی باید آموزش خودتو نفی کنی. و این دوتا چجوری با هم در تعارض نیستن؟ کاملا متعارضن. دوستانی که معتقدن بین هویت ملی و مدرنیسم تضادی هست، به خاطر اینکه هویت ثابت میگیرن، یعنی فکر میکنن ما یه جایی در اومدیم که اون خودش ثابته دیگه. خیلی ظاهرا مثل اینکه اون یه سنگیه که تغییر نمیکنه، البته سنگ‌ها هم تغییر میکنن ولی اون سنگیه که تغییر نمیکنه. خب هویت ما هم تغییر کرده، میگه نیست. هویت ما هم تغییر کرده. آره، ما از جهان دیگه‌ای در اومده بودیم با اعتقادات دیگه‌ای، اما ذره ذره ما هم صیقل خوردیم، خواسته های دیگه‌ای داریم. اصلا پاسخ‌هامون به هستی اصلا اون پاسخ‌هایی نیست که قبلا میدادیم، به چیستی هستی پاسخ‌هایی نیست که قبلا میدادیم. ما پاسخ‌هامون کاملا فرق کرده و الان وارد تاریخی شدیم که باعث شده خواسته های ما هم فرق کنه، اهداف ما هم فرق کنه. ببینیم اون آدم نیستیم که همون فکر کنیم باید الان هم به همون سوالات جواب بدیم. اصلا اون سوالا عوض شده. یعنی معتقدم وقتی ما تکلیفمون با مدرنیته کاملا روشن شد، بیرو درواسی روشن شد، پاسخهایی که به سنت خواهیم داد کاملا متفاوت با امروز خواهد بود و اون وقت کاملا هم قانع خواهیم بود که پاسخ درست همونه. کمان که تو اروپا هم این کارو کردن، تو اروپا هم همین اتفاق افتاد دیگه. موقعیت مسیحیت شما بگیرید از قرن 12 تا قرن 20، هر قرن یه جور دیگه شد. هم قانع بودن که آره اصلا اینجوری بوده، اصلا اینجوری بوده، ما مسیح رو بد فهمیده بودیم. نقاشی برای اولین بار که تو ایران اومد، در حقیقت نوع نقاشی بیزانسی اومد توی ایران و اولین نقاشی‌های اسلامی ایرانی تحت تاثیر بیزانس کار شده، تقریباً با همون شکل و شمایل، خطوط مزرس بریده که توی نقاشی بیزانسی خیلی رایج بود و به درستی رایج بود. پس نقاشی ایرانی در حقیقت شروعش تحت تاثیر نوعی نقاشی دینی بود، در اون شکی نیست. اما
آهسته آهسته چند قرن که میگذره حل میشه مسئله که ببین نوع نگاه یک مسلمون با نوع نگاهی که تو مسیحیت هست فرق میکنه، پس خود نقاشی هم باید فرق کنه و آرام آرام خطوط منحنی تو نقاشی ایران زیادتر شد. در حقیقت توی نقاشی اسلامی تطبیق داده شد اون نگاه دینی با یک نوع نگاه دینی دیگه که جایگزینش شد و کاملا هم درست پیش رفتن. یعنی هم نوع طراحیشو عوض کردن، هم نوع رنگش عوض کردن، هم نوع ترکیب بندیش عوض کردن. مثلا شما توی نقاشی های ایرانی نوع عناصر یه جوری دایره‌وار دور هم میچرخن، در حالی که تو نقاشی های بیزانسی افقی یا عمودی هستن. ویژگی هنر اسلامی اینه که اول انجام دهندهش باید مسلمون باشه، نه اینکه فقط نماز بخونه و اعمالش رو انجام بده، نه، به آموزه دین که میگه اینقدر به جهان مادی وابسته نباش، رسیده باشه تا بتونه یه اثر هنری اسلامی انجام بده. ببینید برای مثال شما نقاشی‌های طراز اول اسلامی رو که می‌بینید هیچ عنصر مادی توش نمی‌بینید، همه چی دو بعدی، اشاره‌های ضمنی به چیزی شبیه انسان که اونم تازه اون با اون انسانی که خودتون هستید و اطرافتون می‌بینید خیلی فرق می‌کنه. شاید به این بهانه که اشاره‌ای باشه به این که من دارم از این دنیا صحبت میکنم، ولی تمام مادیت ازش گرفته. شما هیچ تجربه همسانی ندارید وقتی به یه اثر خوب اسلامی نگاه میکنید. الان نمایشگاهی میذارن به عنوان نگارگری اسلامی. مثلا طرز نشستن خانم ها رو ببینید که با مثلا شیوه مینیاتوری کار شده. ببینید اون نوع نشستن شما رو یاد نشستن های خاصی نمیندازه که تجربه کردید قبلا اونا رو. در این صورت این نوع نقاشی شما رو داره دعوت میکنه به این جهان، در صورتی که اون نوع نقاشی شما رو دعوت میکرد به جهان دیگری. واقعا با جان و دل آموزه های دینی رو به زبان بصری نزدیک کردن و از اون طریق در حقیقت دیدگاه خودشون رو منعکس کردن. من هم توی کارهای خودم این تلاشو دارم که برصد بگم این بیان بصری یه جایی اومده و من الان توی موقعیت دیگه هستم و الان هر دوتا اینا داره روی من عمل میکنه، پس قطعا من نظری به گذشته دارم، اما اصلا معتقد نیستم انعکاس عین راه حل گذشتگان توی شرایط فعلی میتونه کارساز باشه. مثلا من یه اسلیمی وارد کارم بکنم، حالا این نوع افراطیش و بدترین نوعشه که وضع انقلاب اتفاق افتاد. قبل از انقلاب این کار رو نکردن. خب در حقیقت نقوش کلی سنتی رو وارد کار کردن، نقوشی که بیشتر اسطوره‌ای بود یا کاملا انتزاعی شده بود. فکر میکنم راه حل این نیست. در حقیقت میشه گفت راه حل آدم اون روز برای حل مسئله تجسمی نیست. اونا فقط چیز رو انتخاب کردن که نشانه ای از گذشته باشه. خواستم بگم ببین این گذشته ماست، ولی به عنوان یک آدمی ایرانی که در سال 1340 داره زندگی میکنه، 45 داره زندگی میکنه، راه حلی به رویداد برای رویداد اون روز، یک راه حل انسان اون روز رو نشون ندادن. فقط کاری کردن که تو بفهمی آره اینو یکی تو ایران انجام داده. توی عصر قاجار که این مباحث نبود، در حقیقت با اسمهای چاپی اروپایی وارد ایران شد و نقاشا هم دیدنش.
این بحث هم موجود نبود و کاملا تحت تاثیرش قرار گرفتن. گفتن آره ببین ما یه کاری کنیم که ابعاد مثلا معلوم بشه تو نقاشی ها، آدم ها حجم داشته باشن. همینقدر میدونستن و شروع کردن به کار کردن. راه حلی که ارائه میدن دقیقاً راه حل یک ایرانیه که تو موقعیت قاجار قرار داره، یعنی هیچ علمی نداره از حجم. حجم خودش اختراع میکنه، کشف نمیکنه، اختراع میکنه. درسته؟ میگه که مثلا بذار ببینم من اگر بخوام یه دستی رو نشون بدم که اینجوری استوانه است، پس نور اول به بیشتر میخوره به این سطحی که به نور نزدیک داره، بعد کم کم باید سایه بیشتری تولید بشه و بره اون انتها تیره بشه. در این صورت من میتونم اینجوری یه دست استوانه‌ای رو نشون بدم. همه کارها بر این اساس کار شده. در حقیقت این اختراع هنر قاجاره، چیزی رو کشف نکرد. تو واقعیت اصلا اینجوری نیست. یعنی به نقاشی اروپایی نگاه کنی اصلا اینجوری نیست. میکلانج میدونه که اگر اینجا رو نور بخوره بعدش کمی تیره است، بعدش کمی روشنه، اصلا به تیرگی نمیرسیم، به تیرگی عمده تو منتها علیه جهت نور. چرا؟ چون اون تحقیق کرده اون شرایط ویژه رنسانسی. میکلانج میشینه و کشف میکنه آره واقعا این اتفاق داره میفته. هزاران بار میکشه میبینه نه، منتها علیه نور تیرگی نیست. اما ما چون تو اون موقعیت قرار نداریم میشینیم تخیل میکنیم برای خودمون، تحقیق که بلد نیستیم چون اون موقع اصلا رایج نبوده. میشینیم تخیل میکنیم، بعد شروع میکنیم کشیدن. در حقیقت اختراع خودمون رو با دانش محدود خودمون شروع میکنیم کشیدن. یعنی نقاشی قاجار واقعا بازتاب موقعیت ذهنی آدم ایرانی تو اون زمان خاصه. اما ما بعداً گزینشی عمل کردیم، گفتیم کوبیسم اینه اینجوری کار کنیم، ما اینو انتخاب میکنیم. واقعا واکنش نشون ندادیم. اونجا واکنش صادقانه نشون دادن، اینجا زیاد صادقانه نبود، اینجا فقط انتخاب شده بود. در شرایط کنونی آیا تو نقاشی ایران نوآوری میبینیم؟ من معتقدم نمیبینیم، چون اصلا اتفاق نو تو اینجا نمیفته که من باید مواجه با یه رویداد نو بشم که پاسخ نو بهش بدم. نه، نمیفته و نمیتونه بیفته، چون اون رویداد اصلا اینجا نیست. من فقط میتونم پاسخ جدید و نو به چیزی بدم که اون چیز خودش نوعه. اینجا همیشه اتفاقات رویدادها دست دومه. ما تنها راهی که داریم اینه که درباره موقعیت خودمون اینجا که موقعیت دست دومیه صحبت کنیم. اون شاید تازه باشه چون اونا اصلا با این موقعیت مواجه نیستن، ولی تو نمیتونی به اتفاقی که تو نیویورک الان داره میفته و تو اصلا نمیدونی چیه واکنش نشون بدی. یک کتاب میخونید از موراکامی، خیلی خوب، ژاپنیه، بعد چقدر عجیب غریبه است، این چه واکنش عجیب غریبی داره نشون میده. متوجه میشید که ببین اونجا حتما اتفاقات یه جوری داره میفته، خیلی دست اولی که من اصلا نمیبینمش که این واکنش رو نسبت بهش نشون بدم. پس فقط موراکامی میدونه به اون واقعی که اونجا داره اتفاق میفته این واکنش رو نشون بده. من نمیتونم نشون بدم اصلا، چون با رویداد مواجه نشدم. اگه مواجه بشم شاید یه واکنش کاملا نوعی نشون بدم. در این صورت چون رویداد توی ژاپن تازه است، چون در رأس این وقایع واقع شده، راه حل تازه میگیره اونجا، ولی تو اینجا نه. رویداد همیشه اینجا دست دوم.